با توجه به قرارگیری ایران در منطقه گرم و خشک با محدودیت منابع آبی، تأمین آب همواره یکی از مهمترین دغدغه‌های پیش روی ساکنان این سرزمین بوده است. به همین دلیل ساخت قنات، سد، بند و کانال‌های آبی به عنوان یکی از راهکارهای اصلی در مدیریت و انتقال آب از دیرباز مورد توجه ویژه قرار گرفته بود. در این ویدیو سفری می‌کنیم به گوشه و کنار ایران زیبا تا چند نمونه از این میراث ارزشمند و کمتر شناخته شده رو ببینیم. میریم به استان فارس در نزدیکی شهرستان ایج. اینجا به 40 برکه معروفه. 40 آب انبار که با سنگ و ساروج در دل کوه شبیه به یک دژ مستحکم ساخته شده. این سازه و قلعه دارالامان که در بالای همین کوه قرار داره، احتمالاً در اواخر سده 11 تا اوایل سده 12 میلادی در دوره حکومت محلی شبانکاره ساخته شده. در هیچ کجای ایران یا شاید در جهان برای ذخیره آب ساکنان قلعه چنین سازه‌ای رو نمیتونید پیدا کنید. این قسمت کاملا مشخصه که دیگه داخل حوض‌ها حتی بیرونش هم ساروج کردن تا محکم بمونه. جدولش اینجا بوده، از اینجا آب می‌بردن. یا این دیوارهای جدولش بوده، اینجا هم که کوه بوده. این خاک الان زیاد ریخته داخلش. مهندسان ایرانی که از نوابغ انتقال آب بودند، برای پر کردن این برکه ها آب رو از چشمه‌ای که حدود 2 کیلومتر از برکه ها فاصله داره به وسیله جوی آبی که در دل کوه کنده شده و در نقاطی با سنگ و ساروج ساخته شده انتقال دادند. این چشمه از جایی به نام بندره سرچشمه میگیره و بعد از گذر از درون یک چهارتاقی در طول مسیر چرخ چند آسیاب رو هم میچرخونده. قلعه و آبانبارها احتمالاً بعد از کشته شدن فضلویه، مؤسس گروه شبانکاره که متشکل از 5 طایفه رامانیان، اسماعیلیان، کرزوبیان، مسعودیان و شکانیان بوده، ساخته میشه. بعد از فضلویه این اتحاد از بین میره و هر بخش از ایالت فارس توسط امرای شبانکاره اداره میشه. اوایل سده 12 میلادی سلسله ملوک شبانکاره توسط نظام الدین حسن از طایفه اسماعیلیان تأسیس میشه و تا حدود 250 سال بر ایالت فارس حکمرانی میکنند. روستاهایی با نام شبانکاره در استان فارس، بوشهر، خراسان رضوی و کرمانشاه وجود داره که احتمالاً به دلیل کوچ بعضی از طایفه های شبانکاره فارس به این نقاط بوده. 28 کیلومتری شرق شهر طبس در روستای خرو اولیا دره‌ای وجود داره به نام سردر که بخشی از ژئوپارک طبس به حساب میاد. در باریکترین بخش این دره که سنگ‌های دو طرف بیشترین استحکام و کمترین شکستگی رو داره، نمونه‌ای کم نظیر از دانش مهندسی، سدسازی و خلاقیت مهندسین ایرانی دیده میشه. این سازه به طاق شاه عباسی معروفه. بلندای این طاق حدود 17 متره که احتمالاً به دلیل آخرین بازسازی هایی که در دوران شاه عباس انجام گرفته به این نام شهرت پیدا کرده. نکته قابل توجه در این طاق چگونگی قرار گرفتن آجرهاست که به پهنای معینی محدود نشده، بلکه به صورت شعاعی تا بدنه کوه ادامه پیدا کرده و طاقی با مقاومت بالا ایجاد شده که حتی زلزله ویرانگر 1357 طبس خسارتی بهش وارد نکرد. این سد یا بند تأخیری در هنگام سیلاب‌های شدید وظیفه کاهش سرعت سیلاب رو داره.
در زمانی که حجم زیاد سیلاب با سرعت وارد این دره باریک میشه، با برخورد به این سد سرعتش کاهش پیدا میکنه و حجم آب کمتری از زیر طاق عبور میکنه و باعث جلوگیری از خسارت به شهر طبس در پایین دست میشه. البته این نکته رو فراموش نکنید که بستر رودخونه در طول زمان فرسایش داشته و عمیق‌تر شده. وجود لوله‌های سفالی در بدنه سد، راه پله و شیارهای دو طرف سد بر روی دیواره سنگی احتمالاً کاربرد دیگری از این سد رو نشون میده. اطلاعات دقیق و موثقی در این مورد در دست نیست، ولی امکان داره در زمان کمبارشی طاق بسته و سد آبگیری می شده. به مرور زمان آب از طریق لوله‌های سفالی که در ترازهای مختلفی از هم قرار گرفته به ترتیب باز می شده. بریم به جنوب ایران، بندر تاریخی و زیبای سیراف، 250 کیلومتری شرق بوشهر. بندری که شاید بزرگترین سیستم باستانی در جمع‌آوری آب باران رو در دل کوههای خودش جای داده. با توجه به شرایط آب و هوایی این منطقه، مهندسین ایرانی سیستمی رو طراحی و اجرا کردند تا آب شیرین باران رو ذخیره کنند، نه فقط برای مصرف شرب ساکنان بندر سیراف، که حتی برای فروش به کشتی‌های تجاری خارجی که در این بندر پهلو گرفته بودند. در مناطق جنوبی ایران در فصل بهار و تابستان باران‌های شدید در مدت زمان کم باعث تشکیل روان آب میشه. با آگاهی از این ویژگی، مهندسان با تراشیدن محدوده بزرگی از این کوه به ارتفاع 2 تا 3 متر به بستر سنگی و سختی رسیدند تا در زمان بارش‌های شدید آب باران بر روی این سطح شیبدار جاری بشه. با ساخت بیش از 7000 حوضچه در این محدوده، بخش زیادی از آب باران ذخیره و از طریق نفوذ در بستر سنگی باعث تقویت سفره آب زیرزمینی می شده. با حفر تعداد زیادی چاه تا عمق 140 متری، آب باران ذخیره شده در این محدوده مورد استفاده ساکنان سیراف قرار می گرفته. از این چاه‌ها تا حدود 20 سال پیش برای تأمین آب شرب بندر سیراف استفاده می شده. این چاهیه که هنوز آب داخلشه. 2 تا پایه داشته که اینجا چرخ چاه روش قرار می گرفته و اینجا هم صندلی بوده و اینجا می نشستن و حالا یا با دست یا با پا کمک میکردن، این چرخ چاه می کشیدن، آب از چاه می کشیدن و یک نفر اونجا آب می گرفته. هنوز آبم داخلشه، برق میزنه. نگاه. طبق اسناد تاریخی و کشفیات باستانشناسی، سیراف از اواخر دوره ساسانی تا اواخر سده 10 میلادی پر رونق‌ترین بندر تجاری ایران بوده. زلزله سال 976 یا 977 میلادی و اوضاع آشفته سیاسی اواخر حکومت آل بویه یکی از دلایل از رونق افتادن این بندر تاریخی بوده. بعد از زلزله سیراف به دلیل ویرانی زیاد، تعداد زیادی از حوضچه‌های سنگی به گور تبدیل میشه. نکته جالب در مورد این گورها اندود کردن بخش‌های داخلی گور بوده تا نفوذ ناپذیر بشه و باعث آلودگی آب چاه‌های اون محدوده نشه. برمیگردیم به خراسان جنوبی، 57 کیلومتری جنوب شرق شهر طبس. در این منطقه سدی وجود داره که تا پیش از سده 20 میلادی به عنوان یک رکورد جهانی از نظر ارتفاع شناخته شده. سد تاریخی کوریت در بالادست روستایی به همین نام در دهانه یکی از دره‌های تنگ رودخانه کوریت ساخته شده. با توجه به اینکه بخش مهمی از بارندگی منطقه در فصل زمستان و بهار به صورت سیلابی و غیر قابل استفاده است، عملکرد این سد
به عنوان مخزن کنترل کننده آب مازاد در فصول پرآبی و استفاده تدریجی از آب ذخیره شده در تابستان دارای اهمیت ویژه‌ای بوده. یکی از ویژگی‌های این سد قوسی افزایش ارتفاع در دوره‌های مختلف بوده. با توجه به آزمایش‌های سالیابی، بخش اولیه سد تا ارتفاع 16.8 متری در سال 1306 میلادی ساخته شده. در این زمان ایران تحت حکومت ایلخانان و پادشاهی اولجایتو بوده. در سال 1357 میلادی به علت پر شدن مخزن سد از رسوب و کاهش حجم مفید مخزن، تاج سد تا ارتفاع 36 متری افزایش داده شده. 350 سال بعد در سال 1706 میلادی تا ارتفاع 45 متری و آخرین بار در سال 1806 میلادی به ارتفاع 54.4 متر میرسه. در این سد تاریخی که بیش از 720 سال قدمت داره، تمام عناصر لازم برای یک سد از قبیل برج آبگیر، سرریز و تخلیه کننده ها که در سدهای مدرن امروزی به کار میره در نظر گرفته شده. آب از طریق تعدادی کوره افقی در بدنه برج آبگیر که در فاصله های 2 تا 3 متری از هم قرار گرفتند وارد برج آبگیر می شده. پس از عبور از این برج به یک کوره افقی در داخل بدنه سد می رسیده و از محل تکیهگاه راست رودخانه در فاصله 35 متری از تاج سد تخلیه می شده. امکان ورود به برج آبگیر از بالا برای باز و بسته کردن و کنترل ورود آب به کوره ها وجود داشته. در ساخت سدها یک تونل یا راه انحرافی برای آب رودخانه ها ساخته میشه، اما مهندسین ایرانی برای ساخت این سد ابتدا یک قوس آجری با استفاده از 2 تکیهگاه سنگی در 2 طرف دره ایجاد کردند. بخش اول بدنه سد روی این قوس ساخته شده. به طور همزمان عبور آب از بستر رودخانه و زیر قوس آجری جریان داشته. سپس در فصل کم آبی یا با قطع موقت جریان آب در بالادست، با سرعت بخش زیر قوس با مصالح سنگی و ملات پر شده. بی‌نظمی اجرای سنگ‌های پرکننده در زیر ناحیه قوس آجری نشون دهنده سرعت اجرای اون به علت محدودیت زمانی برای مسدود شدن جریان آب بوده. نمونه قوس آجری ایجاد شده در این سد شباهت زیادی به طاق شاه عباسی داره. این سد تا 2 دهه پیش مورد استفاده مردم منطقه بوده، ولی با پر شدن حجم پشت سد در دهه 80 شمسی سد جدیدی ساخته میشه. ای کاش به جای سد جدید رسوبات پشت سد قدیمی تخلیه میشد تا امروز هم شاهد کارکرد این سد تاریخی بودیم. این سازه همانند طاق شاه عباسی در زلزله طبس هیچ آسیبی ندیده. میریم به جنوب غرب ایران، سرزمین رودهای خروشان، استان خوزستان، منطقه‌ای که بزرگترین سیستم‌های مدیریت آب رو در خودش جای داده. در شمال شرقی این استان دشتی وجود داره که به شینبار یا شیرین بهار معروفه. شینبار اصلی ترین مسیر کوچ عشایر بختیاری از گرمسیر به سردسیر از دوران باستان تا به امروزه. آب دشت شینبار حاصل تجمع تمام آبهای سطحی رشته‌کوه‌های کینو، للر، تاراز و دامنه‌های شمالی و شرقی منار و دلا می باشد. در دوران باستان زمین لغزش دلا در دامنه‌های شمالی این کوه باعث مسدود شدن مسیر رودخانه شینبار و تشکیل دریاچه‌ای سدی میشه. مقارن بودن زمان ذوب برف‌ها و در نتیجه افزایش سطح آب دریاچه با زمان کوچ عشایر از محدوده توده لغزشی به عنوان تنها مسیر تردد مشکلاتی رو برای عبور و مرور کوچروهای باستان به وجود میاره. اونها تصمیم به ساخت پل بر روی خروجی دریاچه میگیرن، اما یا ساخت پل ناممکن بوده یا مشکلاتی پیش رو داشته. به همین دلیل ایرانیان باستان تصمیم میگیرند تا با حفر کانالی کم عرض سطح آب دریاچه رو پایین بیارن و امکان ساخت پل رو فراهم کنند. با کندن کانالی با میانگین عرض 2 متر و عمقی حدود 12 متر به طول 100 متر و ساخت پل بر روی این کانال زمینه رو برای تردد کوچ روان مهیا می‌کنند.
و یکی از زیباترین و بزرگترین آبشارهای فصلی ایران رو به وجود میارن. با توجه به کتیبه‌های پایین دست دشت شینبار، زمان ساخت کانال بین سده‌های دوم و سوم قبل از میلاد تا سده‌های دوم و سوم بعد از میلاد بوده. احتمالاً این کانال به مرور و طی چند مرحله ایجاد شده. به نظر میرسه ساخت کانال در ارتفاع پایین‌تر از سطح فعلی دریاچه با هدف تخلیه کامل آب دریاچه و پیشبینی احتمال افزایش دوباره سطح آب بوده. این دشت زیبا تا اواسط خرداد ماه در صورتی که سال پربارشی رو گذرونده باشه پر آب و بعد از اون تقریباً خشک میشه. میریم به سرزمین نخل و شالیزار، روستای فیروزآباد در استان سیستان و بلوچستان. مردم این روستا از گذشته‌های دور برای تأمین آب مصرفی کشاورزی کانالی رو طراحی کردند که آب رودخانه سرباز رو به زمین‌های کشاورزی منتقل می‌کنه. روایت‌های شفاهی از قدمت این کانال به دوران ساسانی میرسه. اینجایی که ما اومدیم اینجا ما بهشون میگیم صبچه یا همون سفته کوه. اینا به واسطه کانال آب حفر شده برای اینکه آب زمیناش از اینجا بره. این کانالا توسط شخصی به اسم فیروز ساسانی ساخته شده، یعنی 1400 سال قبل توسط فیروز ساسانی. قبلا فیروزآباد اسمش بود سرای دیم. سرای یعنی خونه، دیم یعنی خونه بالای کوه بودن و بعد اینکه آبادانی رفت به روستا شد اسمش فیروزآباد. رودخانه سرباز یکی از طولانی‌ترین و پرآب‌ترین رودخانه‌های این استان از کوههای جنوب ایران شهر سرچشمه میگیره و بعد از حدود 313 کیلومتر به دریای مکران میریزه. یکی از دلایل شکلگیری روستاها و کشاورزی در این منطقه وجود همین رودخانه است. اینجا اسمش بندگاهه. بندگاه جاییه که آب ما میبندیم، آب جو هدایت میشه به 3-4 کیلومتر اونورتر به سمت مزارع نخلستان اینور اونور. بعد اینجا را اگه مشاهده بفرمایید این دوتا جوی بزرگ از 10 کیلومتر اونورتر اومدن فقط صرفا به خاطر یک باغ. نبود موتور، باغ بالا بوده و از 10 کیلومتر فکر کن دوتا جوی بزرگ و اینجوری از روی کوه کل مسیرم اینجوریه. بعد جایی که آبراه بوده به جای لوله 2 متری 3 متری 15 متر 20 متر 30 متر کل این آبراه رو دور زدن. کالجنی در ژئوپارک دبس آخرین جاییه که معرفی میکنم. در اینجا هم با یک کانال انتقال آب روبرو هستیم، اما با سبکی متفاوت. آب چشمه‌ای که از تخت عروس روستای ازمیغان جاری میشه در آخر به کالجنی میرسه. در اینجا بخشی از آب از طریق کانال‌هایی که در بدنه دره کنده شده به نقطه‌ای میرسه که توسط یک قنات به روستاهای پایین دست که حدود 10 کیلومتر از دره فاصله دارند انتقال داده میشه. آب کالجنی رو، همون آبی که از ازمیغان میاد رو از این طریق هدایت کردن، از پشت این کندن به صورت یک قنات و میره پایین دست ازش استفاده کنن.
دیگه مشخصه. تصویری که دارید از بالا میبینید قناتی هست که دیگه آب رو هدایت میکنه به سمت پایین. ممنونم که تا آخر ویدیو با من همراه بودید. خوشحال میشم که ویدیو رو لایک کنید و نظرتون رو در مورد این ویدیو برام بنویسید. تا ویدیو بعد، بدرود.